تأمین حامد اسماعیلیون این چند روز در آلمان بوده، دیدارهای متعددی داشته، موضوعات و برنامه نشست امروز او درباره چیه؟ من با یک بیت شروع میکنم که روی پوستر هست از شفیع کتکنی: مثل بهار از همه سو میآید، دیوار یا سیم خاردار نمیداند. اسم نشست امروز بهار آزادی هست و قراره که در این نشست حامد اسماعیلیون هم سخنرانی بکنه و البته بخش اعظمی از این نشست به پرسش و پاسخهای حاضرین خواهد گذشت. یکی از علتهای برگزاری این نشست در این شهر ماینز آلمان این هست که پانیز سلطان، یکی از دانشمندان این شهر از مؤسسه ماکس پلانک، در هواپیمای 752 جان خودش را از دست داد و تعداد بیشتری از خانواده‌های قربانیان هواپیما هم امروز حضور دارند. اما با توجه به اینکه منشور مهسا هم به تازگی منتشر شده، خب طبیعتاً سوالات بسیاری وجود داره و حامد اسماعیلیون به عنوان یکی از افراد سرشناس مخالف جمهوری اسلامی امروز به این سوال‌ها پاسخ خواهد داد. در کنار من آقای بهروز اسدی، یکی از برنامه‌گذاران و فعال سیاسی هستند از شهر ماینز. از نامگذاری امروز بگید، چرا بهار آزادی؟ بهار آزادی یعنی یک بهار تازه. ما در آستانه بهار و سال نو قرار داریم و به این و امید شکوفایی و زنده ماندن داریم. اعتقاد بر این داریم که دیوار فرو ریخته مردم ایران رو باید مرمت بکنیم و تنها با دست در دست یکدیگر می توانیم و قادر هستیم که در مقابل این رژیم بایستیم و این دیوار را دست در دست یکدیگر مرمت بدیم. یکی از برنامه‌هایی که در این فرهنگ سرا برگزار میشه، ایجاد فضای سخنرانی‌ها در خدمت به اتحاد مردم ایران، به اتحاد اپوزیسیون خارج از کشور و اینکه هدف ما هدفی است مشترک، نه به نظام جمهوری اسلامی، و اتحاد ما اتحادی است برای رسیدن به آزادی، دموکراسی و کرامت انسانی. مانیفست تمام برنامه‌هایی که اینجا برگزار میشه و امروز و امشب تحت شعار زن زندگی آزادی، شعاری که آینده این را تعیین خواهد کرد. پرچم ما پرچمی است در خدمت به راه آزادی و این جلسه است در خدمت به این راستا که بتوانیم در با آمدن آقای حامد اسماعیلیون و سخنرانی ایشون و در واقع تماس‌ها و قرارهایی که داشته و این قرارها باید ادامه بدیم، بتوانیم افکار عمومی بین‌المللی رو نسبت به رژیم ایران بگیم که ما با چه رژیم روبرو هستیم و خواست ما چیست. و این منشور و منشورهای دیگه همه و به خصوص در درون ایران صدایی است که باید در خدمت به جامعه ایرانی باشه و ایرانیان درون ایران و فرهیختگان درون ایران، به ویژه زندانیان سیاسی، کسانی هستند و افرادی هستند که آینده ایران را خواهند ساخت و امید ما، چشم امید ما به این انسان‌ها هست. با این بهار، یعنی بهار نو و دیدمانی از ملت ایران برای زندگی بهتر، این بهار را با این شعار با آقای حامد اسماعیلیون شروع خواهیم کرد. سپاسگزارم. تا ساعتی بعد این نشست شروع خواهد شد و البته در بخش اول حامد اسماعیلیون سخنرانی خواهد داشت. بخش دوم و بخش اعظم برنامه امروز همونطور که گفتم به پرسش و پاسخ بین حاضرین و به خصوص حامد اسماعیلیون خواهد گذشت که حتما در بخش‌های بعدی من همراهتون خواهم بود و گزارش خواهم داد. ممنون از توضیحات تحمیل. بله حتما با تو در بخش‌های دیگر همراه خواهیم بود. از تو و مهمونت سپاسگزارم. تحمیل رستمی همکارم در ماینز آلمان.